آشنایی با انواع مدل‌های لکسوس. مدل اول UX کوچکترین کراس‌اوور لکسوسه. ساخته شده برای رانندگی توی شهر، مصرف کم و امکانات بالا. این مدل موتور هایبرید هم داره. مدل دوم لکسوس NX از UX بزرگتر و قوی‌تره، طراحی اسپورت تری داره، موتورهای قوی‌تر، امکانات بیشتر و نسخه پلاگین هایبرید هم براش هست. مناسب برای کسایی که دنبال یک SUV جمع و جور ولی لوکس هستن. مدل سوم لکسوس RX شاسی بلند سایز متوسط، خانوادگی، نرم، کم صدا و بسیار با کیفیت. آپشن زیاد، موتور هایبرید و ارزش خرید بالا. مدل بعدی لکسوس LX ابهت، قدرت و لوکس بودن واقعی. بزرگترین شاسی بلند لکسوس، در واقع یک لند کروزر لوکس شده است. 3 ردیف صندلی، موتور حجیم و مناسب برای آفرود واقعی. در حقیقت لکسوس LX یک تانک لاکچریه. مدل بعدی لکسوس ES سدان دیفرانسیل جلو، مناسب برای سفرهای داخل و بیرون شهری. صدای موتور کم، کیفیت مونتاژ بسیار بالا، سواری نرم و ظاهر شیک. این مدل نسبت به رقبای خودش که مرسدس ای کلاس یا BMW سری 5 هست، هزینه نگهداری پایین‌تری داره. و مدل آخر لکسوس LS سدان لوکس لکسوس، رقیب مستقیم مرسدس اس کلاس. موتورهای قدرتمند V6 و V8، سیستم تعلیق بادی، کابین آیق‌کاری شده در حد کلاس جهانی و طراحی داخلی که بسیار پر دیتیله و از هنر ژاپنی الهام گرفته شده.